بله گذر اندرابی از این مسجد چشمت شمشیره تا پل باغمی که ملاوی دولتی شد به نام گذر اندرابی موجود است. بخیر باشی. منطقه مامایسان تیمورشاه بچه هم چای درانی از مردم اندراب گرفته بود، ازدواج کرده بود. باز اون فامیلای از واره که در کابل تلبیسته بود، باز می گذر به نام خانم خدمانده بود به نام گذر اندرابی. در این گذر اندرابی خیلی گپا است. خانه خیلی از بزرگوارایی که در حکومت‌های وقت کار میکردن بوده. یک پاچه هم فکر میکنم خانهش هم اینجا بوده. ورثه غلام حیدرخان است که اولادش کاواسا و یایش موجود است. این غلام حیدرخان کی بوده؟ غلام حیدرخان که وزیر دفاع عبدالرحمن خان بود. خب وزیر دفاع عبدالرحمن خان پاچای وقت. پاچای وقت. اینمی خانه از دیگه. اینمی خانه. به نام خداوند یکتا و مهربان. وطندارای عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و هموطنان ما که در چینل تو تلویزیون آریانا همیشه گزارش‌های ما را تماشا میکنید. سلام برتان برسه، وقتتان بخیر باشه. به یکی دیگر از گزارش‌های ویژه ما خوش آمدید. امید میبرم که در این گزارش همچنان با ما باشین. این بار هم به یک بخش دیگه کابل آمدیم، به یک بخش خیلی ها تاریخی در وطن ما در کابل. اما قسمی که برای شما گفتم و شما هم در پایین هر ویدیو با ما شریک ساختینی که به بعضی از جاهای کابل که خیلی ها قدامت تاریخی داره دوست داشتنیز و مکوچهای بسیار خوردش رفتن با امون نقش نگارایی که دارن یه تزیین کردن در سالهای گذشته بعضی از مناطق کابل که خیلی تاریخی است. این بار هم آمدیم به گذر اندرابی. اینجا جایی که ایستاده هستم ما گذر اندرابی وقتی میگیم شاه دوشمشیره را شما از اینجا میبینین تصویرش. از امو قسمت شاه دوشمشیره شروع شده، اینمی ایجره دیگه با جاده اندرابی میگن تا به ختم ای سرک که در او قسمت در سمت دست چپ ما که اطلاعات و فرهنگ است و همچنان وزارت مخابرات تا به او قسمت مربوط به جاده اندرابی میشه. اما اصل هدف و مقصد ما امروز به خود کوچه اندرابی است، به یک بخشش، به دلیل از اینکه وقت داخل گذر اندرابی میشی بخش داره، هر کوچهش از خود یک نام داره. اما کوچه سردارای اندرابی امروز میخوایم بریم در این گزارش. باز بخشای بعدیش هم تقدیم شما خواهد کردیم. ابتدا از این مسجد شروع میکنیم. در این سمت شما میبینید که یک مسجد است به نام مسجد شریف جامع علی‌الرتبه اندرابی. این مسجد یکی از سابقه دارترین مسجدها در کنار کوچه اندرابی و هم در جاده اندرابی است. خب بیاییم که ایره بگذاریم فقط تصویرش شما ببینین، چون به دلیل از اینکه مشکل است از سابقه ها کسی پیدا شود که در رابطه با این مسجد صحبت بکنه. من خب زیاد کوشش کردم کسی را پیدا بکنم ولی متاسفانه که پیدا نکردم، چون گفتن که برای ما مشخص نیست که از این مسجد چقدر وقت میشه، باز نشه که اشتباه بگیم. دقیقاً شما اونجا لوحه را میبینین که گذر اندرابی نوشته است. گذر اندرابی اینمی گذری است که اینجا کوچهش است. ما شما هم میخوایم که میده بریم به طرف داخل. و چیز دیگه در اینجا شما حتما متوجه شدین وقتی میایین به گذر اندرابی پیش کوچه این رستوران است. این رستوران همیشه که ببینی هیچ تو وقت نشده که بینان باشه، که چیز داشته باشه چیز نداشته باشه. چطور هستی؟ تو بیا اینجا پیش. جور هستی؟ نام چیز؟ امید. چی داری در رستوران؟ چابی کباب است، برگر است، مانتو است، جیگر است، مرغ بیان است، کباب است، قابلی است. دیگه چیز؟ دیگه چیز نه، جوس است، او میوه است. کلش وقفه‌ای گفتیم مگه کل چیز هست؟ کل چیز است. تو خوب ماش میته کی صدا؟ چند میته؟ رو 200. روز 200. صحیح دیگه که هیچ چیز مصرف هم نمیکنی، فقط صدا میکنی. دیگه چی کنیم دیگه؟ کار اخمام کدام میته؟ دیگه. بخیر باشی. خداحافظ. بیایم که بریم دیگه بخیر. خیلی جالب است. وضوخانه مسجد علی‌الرتبه گذر اندرابی. اینجا وضوخانه‌اش است.
کاکایم کلگی میگم کل گپ پیش خودت است. جان جور است. بخیر هستی؟ صحیح. اینا پیشم پیرتان آمدم. کاکایم یک نام مقبول تخو بگو. نام محمد احسان. کاکای احسان. کاکای احسان چند ساله است؟ آیا منطقه محمد احسان نوشته. یعنی منطقه ماما احسان. منطقه تا بیشه نوشته کردی؟ آه بخی. ماما احسان چند ساله هستی؟ 70 ساله. 70 ساله؟ والله 70 ساله نوزم نام خدا چقدر سرحال گپ میزنی؟ خب با شیمه با قوت. چه کنم دیگه. اینا حالا پاسپورتان کنیم میگم. نه نبودی. نه مطلب بود بگو امروز زور و روغن زرد است. نه والا که دادن ما خود. والا نه. بخیر باشیم. 70 سال که هست میشه زندگی کردی 70 سال 25 ساله که دمی داوستم. خب پیش از دیگه دی افغانانو قوای مرکز و کراچی دیگه هر طرف که تحریل دول خورد. حالا که ریسا پیش نمی یا قرار جا به جا میگن. بیا خدا با عزت داشته باشه. کل خدا ما عمر دراز نصیب بکنه. زنده باشید. با عزت باشید. این از این مسجد عالیارت بی اندرابی چقدر وقت میشه؟ بالا از ریخ و 100 سال بالاتر است. 100 سال بالاتر. از 100 سال های مسجد است که از خاندان تیمورشاه امی مسجدشان اون مقبره ایست کنه. از 100 سال هم بالاتر کسایی که قصد میکنه. مسجد علی رتبه حالت با حساب مردم اندرابی علی رتبه اندرابی ناموده است. خیلی این از این مسجد از 100 سال زیاد شد. این رستوران تو این بعض چیزای کال دیده میشه گام دست فروشا خیا نبود دیگه سابقی کوچه همین رقم بود. نه این کوچه خامه بود که ازش لوش لایکتش شده باز 10 سال شد زیادتر شد که سنگ فرش شد و جور کردن نشده بود دیگه بعد از از سال رب حلال شد دیگه خود لوش بود که تا این مقدر دیگه حالا خیلی چقدر خوب شده سنگ فرش کرده خوب شد یعنی وضوخانهش هم از سابقه است وضوخانه هم دیگه تقریبا 15-20 سال شد از وضوخانه 15-20 سال پور خیلی نو جور کرده نو جور کرده بسیار تشکر قربانت خداحافظ چای میخورید بخیر باشید تیار دارم نه دیگه یکم انرژی ما خورم من که زور انرژی رو دارم خداحافظ شما مردم ها که هستین بسیار قوی هستین حال در این سن سال هم کار میکنین ما در جوانی که یکان وقت میگن تو بگی کار که میگن برو کوسله نیست خانه اگر خواه کنیم بیادر از زارون مرد پیدا میشیم این کار خوب است که بچه های اجرات ششته و بیشتر میکنه ینگه از پیشت خوش است والا ینگه مورد 10-12 سال شد تنها هستی؟ دیوه تنهاییش مزه نمیده حالا خوبه که ایدر بیروزگاری نه قربانت بیزنی که یک نان نکنه زندگی باز میگی دوست داریم که نبود باز میگی قربان بیزنی که یک نان خوش باشی میاد نه مگم تو نگو حالا خلاص دادیم قربان زنجور شدیم قربانت شم خدا نگهدار آرام باش خدا نگهدار بخیر باش دارالحفاظ عالی مرکزی کابل در پوهین وزارت اسلامی تعلیمات و معینیت دارالعلوم و ریاست دارالحفاظ عالی مرکزی کابل است این هم در این کوچه بوده باور کنید قدر وقت از ما دست پرسان کردن من اینجا را ندیده بودم ولی خوشبختانه که حال که اینجا را دیدم من هم فهمیدم این همی گزارش ها کمک میکنه بچه که یگان جای ما تو هم بلد شه چقدر خوب است نه خوبیش در این همیست اما یک دیوار را که من اینجا میبینم این بسیار سابقه است این دیواره معلوم میشه چون به خاطر از اینکه زیر اینمی سمت هر چیزی که است خشتایش بسیار سابقه معلوم میشه از اینجا به اون طرفش یک چند تصویر ببینین که اگر امکان داشته باشه که وکیل صاحب گذر اندرابی را پیدا کنه به خاطر از اینکه اینجا باید زیاد معلومات پیدا بکنیم چون در گذر اندرابی خیلی گپا است خانه خیلی از بزرگوارایی که در حکومت‌های وقت کار میکردن بوده یک پاچه هم فکر میکنم خانهش هم اینجا بوده
به یک قسمت رسیدیم که دو راه است، اما حیران ماندیم به کدام راهش بریم. اینجا نام خدا گذراندرابی که من گفتم جای خورده نیست. پیشتر پرسان کردم پیش از گزارش، گفتن که اینی دو منزله را که شما میبینین اینجا یکی از هنرمندای خیلی مطرح و مشهوری که در کشور ما وقت زندگی میکردن فعلا نیستن و من نمیفهم که حیات هستن یا نیستن. خب اگر حیات هستن خدام رو دراز بتشه. اینجا خانه حبیب شریف حتما دیگه شما مشناسین. حبیب شریفه یکی از هنرمندای خیلی مشهور ما بوده. به هر صورت خانه هایی را که من میبینم، این خانه ها زیادش دوباره بازسازی شده، دوباره ساخته شده. یعنی اون خانه در این قسمت دست فعلا که شما میبینید تصویر از سابق نیست، بازسازی شده. و یک چیز دیگر هم اونجا میخوایم بخوانم بر شما که دکان آقا صاحب توپدره شریف نواسه خلیفه صاحب سید عبدالقیوم. من نمیفهم که آقا صاحب چی کار است. خب به هر صورتش بر شما خواندم، جالب بود، نام خدا یک دور و دراز نام بود، بر شما خواندمش. از اینجا دو راست، یکیش به طرف کوچه کجا میره؟ از اینجا کوچه جعفریان میگن نه؟ خیر بیاییم که بریم به طرف دست چپ در امی قسمت. وکیل صاحب هم هستن. وکیل صاحب همیشه در این منطقه از به نظرم. وکیل صاحب سلام علیک. چی حال داری؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ فامیل دوستا خیرتی سن؟ تشکر. بخیر باشه قربانت. وکیل صاحب شکور. خودشان خود یک معرفی بکنن، باز آشنایی پیدا بکنیم که از این به بعد دیگه تا که از گذر اندرابی گزارش‌های ما خلاص نشه وکیل صاحب اعلان نمیکنیم. یک معرفی کنیم وکیل صاحب. عبدالشکور غفوری است، وکیل گذر اندرابی. قربانتان. از این گذر اندرابی که من گفتم از پیش شاهد و شمشیره شروع میشه تا به ختم سرک پل باغومی دیگه. بله، گذر اندرابی از مسجد شاد شمشیره تا پل باغومی که ملاوی دولتی شد به نام گذر اندرابی موجود است. بخیر باشی. امی گذر اندرابی رو چرا گذر اندرابی میگن وکیل صاحب؟ گذر اندرابی رو به این خاطر گذر اندرابی میگه که یک خانم تیمورشاه بچه هم چای درانی از مردم اندراب گرفته بود، ازدواج کرده بود. باز اون فامیلای از واره که در کابل تلبیسته بود، باز امی گذر به نام خانم خود مانده بود به نام گذر اندرابی. خانمش از اندراب بود؟ بله، خانمش از بغلان اندراب بوده. خیلی ببینی حالا بعضی کسا منطقه خانم خدا نمیگه چی برسه باز یک منطقه را برنامه از به خاطر که خانم خدا بسیار دوست داشته و باز پایتخت قبلا در قندهار بود، باز پایتخت که به کابل آوردن، باز مجبور شد خسرخیل خودم در دوره پیش جمع کرد، باز گذر به نام عموما قبلا نام گذر اندرابی پیش از او میگن به نام پنگانی بود که حالا ما یک مسجد هم داریم به نام پنگانی. خب شکل رسمیش نه تنها گذر اندرابی را که به نام رسمیش اعلان کرده، تمام دوره که کوچه های دیگر شهر کابل مثل عاشقان و عرفان و چندول و اینمی گپا کل زیر به نام گذر اندرابی به نام گذرایشان رسمیات داده بود. معلوم شد مثل کال یک آدم میگه که به یک جای آدرس بده، آدرس معلوم نیست کجا بری. او وقت مامت بوده بازی رو به شکل رسمی به نام خانم خود که ساخت. دیگه گذرا را مرادخانی و اندرابی و چندول و دیوغانان این یا گذر اندرابی قدیم ترین گذر شهر کابل است. که نه باز امروز سفیدای ما میگه که مسجد پنگانی که هست به مو خاطر ماندن که از زمان دوران کابل شاهان یا دیوالا که بوده گذر اندرابی دمو وقت هم بوده مگم به نام سر و مسجد پنگانی با صحبت میکنیم وکیل صاحب در وقتش که پیشش برسیم. اما از خود اندرابی تو میشه بگویی که مثلا چند سال میشه؟ تقریبا خیلی گفتم که یک دوره فعلیش که به نام گذر اندرابی مانده از دوران تیمورشاه نفت شمار کنه که چند سال نزدیک به 300 سال میشه. 300 سال دیگه از این اندرابی میشه. از این چیش تاریخ گذر زمینجا هست. بخیر باشین. این 300 سال دیگه نمیشه که در 30 دقیقه و 20 دقیقه گزارش ما خلاصه بکنیم، یعنی از تمام گزارش داشته باشیم. با دوران مختلف دیگه تغییرات زیاد آمده. تغییرات آمده. مثال
در دوره حضرت امان الله خان سرک جاده اندرابی و مسجد اندرابی و مسجد الیاربه یا اعمار شده که تغییر آمدن. پیش از او یک مسجد بوده میشه که الیاربه اورنگزیب ساخته بود، بازمون را به نام خود امیرالیا که میگه یا خانم امیر حبیب خان است، مسجد به نام اموز. و این سرک آسمایی که میگه اینجا اندرابی بود که یک معبد آمد به نام معبد آسمایی. او وقت دیگه خانه جوی شیر یا موجود نبوده، تنها گذر اندرابی بوده. باز از سال 42 حضرت ظاهرخان سرک آسمایی را احداث کرد که یک مقدار مردم عزیز هم خانهاش در سرک رفت که یک ذره توته و پرچهش کردن دیگه. کم کم از بغلش زدن. یک چیز که باقی مانده این فعلا بخیر باشه. وکیل صاحب بیایم یک کمکی طرفتر. اگر ما که میبینم در یک گزارش تمام نمیشه، شروع فعلا ما در جای هستیم که شروع کوچه کجاست از این قسمت سردارهای نوابی میشه اندرابی؟ شروع گذر اندرابی بله از کوچه سردارهای اندرابی میشه. این از این قسمت شروع میشه؟ این قسمت شروع میشه که باز در این سون است تا این نقطه که خط میشه که خانه به خانه اعلیحضرت عبدالرحمن خان بوده که ورثه‌اش فعلا دیگه. این از این خانه شروع میکنیم که باز به ترتیب از این خانه که میکنی خانه ورثه غلام حیدر خان است که اولادش کواسا و یایش موجود است. این غلام حیدر خان کی بوده؟ غلام حیدر خان که وزیر دفاع عبدالرحمن خان بود. خب وزیر دفاع عبدالرحمن خان پادشاه وقت. پادشاه وقت. اینمی خانه از دیگه. اینمی خانه. اینمی از این هم دیگه خیلی وقت شده باشه. تقریبا که سعی کنی 150 160 سال از این خانه داخلش که باز بری ببینی معماری به مو سبک اما مانده، به خاطر که دست نمیزنن اطلاعات کلتور ساعت که یک ذره خانه تاریخی و ناب زیبا باشه بازی رو میگرفت میکنیم جور میکنیم. حالا جور کردن نکردن. یک مقدار کارهایی که در قبلا در دولت قبلی شده بود این سنگفر شده، تکیم کاری خانه ها شده، نل آب شده و اوروا شده و یک چیز سهولت آمده. سنگفرشا اعمار خانه ها را که گفته به شکل قدیمیش میکنیم که مؤسسه آقاخان اینجا آمده بود، حالا کارش توقف است دیگه. بنیاد فیروزکو مرادخانی است دیگه. تا بالا کدام مؤسسه و دولت در سه مارش توجه نکنه. خانه های بسیار خوب تاریخی هم داره که باز نشانت میده. قربانت. خیلی بیاییم که مایده بریم. این سمت دست چپ انستیتوت تجارت. شما میشه که تصویرایش ببینید. انستیتوت تجارت است که هم در زمان اعلیحضرت ظاهرشاه اعمار گرفت که جایدادش متعلق به خاندان امان الله خان و محمد ضیا بوده که به طور تحفه ایره و دارالفاظ مرکزی را بخششان داده. همین گذر. بخیر باشین. حالا فعلا انستیتوت تجارت است، سابق مکتب بوده دیگه. انستیتوت تجارت بود، حالا انستیتوت است که فعلا در همیشه درس تدریس موجود می باشه. بخیر باشین. عین او خانه قبلی واره یک خانه دیگه هم اینجا سابقه است. دروازه از چقدر سابقه است وکیل؟ این دروازه اصلی خمیس، دروازه اصلی که از امون تقریبا از واده عبدالرحمن خان که مانده که میخانه و از عبدالرحمن بیاین خان که پیش بریم همین. باز اینمی بچهش سردار مادمر از او بچهش سردار مادمر بود. باز از او دو بچه دیگه مرد، سردار حسین و سردار نعیم. کالواق فوت کرده. باز این نواسه و یایش هست فعلا بخش دکتر صاحب عبدالوهاب حاجی که متعلق به وا داره دیگه. سرپرستی از رو میکنه. دروازه رو به این خاطر کشیدن که دروازه دیگه یک ذره تاب کرده بود. باز نال دو اولی بود، یک دروازه اوسو کشیدن یک دروازه ایسو. دروازه اصلیش نماندیم که تخریب شد. کسی دست بزنه. چند بسواس همی خودم یولی عبدالرحمن خان؟ 10 بسوا. 10 بسوا. بله. این دیگه امو سابق چی به تق تق نه اینی دیگه گال بگوی زنگ دروازه مگم به سابق چی میگفتن اینا؟ همین چیایی میگفتن دیگه زنجیرهای تق تقی که میگن بالا است. یه بسیار از زنگ که خوب است. این دروازه را فعلا بسته کردن دیگه. دروازه بسته است، توجه نیست دیگه. به خاطر اگه اطلاعات کلتور بخواه قبلا در دولت هم کس توجه نکرده. اگه حال یک ذره سرش توجه کنه که مثال اگه یه خانه پادشاه قدیم بوده گیر صحیح یک ذره یک دست بزنن پس موزیم و یک جای باشه که مردم بیای بدیدن. هم یک عاید به دولت میشه، هم مردم از پادشاه خود
آگاهی پیدا میکنه که پاچه ها در این کوچه ها زندگی میکرد. دیگه ورثه‌ش هم حاضر به این است که اگه باید جور کنه خو یک مقدار پیسه زمینش بتنه میشه که یک موزیم روزانه هیچ که نکنه یک 10,000-20,000 خواهید میکنه. والا چی اگه بگفتی وکیل صاحب، حالا تا که اینی رقم به شکل مخروبه باقی بانه، اولش پیش بسیاری ها سوال خلق است که یک پادشاه چه رقم زندگی میکرد، در کجا زندگی میکرد؟ نه بخصوص کسایی را که میشناسم، مثلا پادشاه 20 سال پیش کی بوده، یا 30 سال یا 100 سال پیش کی بوده، چه رقم زندگی میکرد، در کجا خانهش چه رقم بوده. حال که پادشاهای قدیم خودش در بین مردم بوده، وزیرایش دیگه حال نمی کوچت کسایی که مثال در دولت کار مثل منشی ظاهرخان، حافظ محمد کوکدای نویسنده که بود، سرمنشیش همیشه زندگی میکرد. خیلی سردار مادمر سردار چی یازنی امان الله خان در اینجا بود، مثال اون وزیر دفاعش که سابق بوده غلام حیدر خان خانه شک پیشتر که نشان همین که کوچه سردارای اندرابی میگن دیگه، از همون نامش پیداست دیگه. یک مقدارش مربوط به عامش، باز دیگه به مردم عامش. مثال بازخانه از جا خوب دبسویی و زیادتر بوده. حالا خدا یکنیم بسوام نفر زندگی. دیگه یکنیم بسوام. خب بازم خوب مردم بودن، مردم شریف خوب بودن. دم کتی خورد و کلانش یک رویه بسیار نیک خوب داشتن. بخیر باشین. این خانه عبدالرحمن خان است دیگه، تقریبا 200 سال گفتی نه؟ مورد 150 سال میشه. 150 سال میشه از این خانه. میتونیم که داخل خانه هم واسه کنیم. خب داخل خانه میتونیم بریم. خب خیلی بیایم که بریم داخل خانه رو یک ببینیم. اگر من نتونستم اونجا جای که تاریک بود نتونستیم گپ بزنیم، تصویرایش به شما می داشته باشین، باز بعداً یک بخش دیگه هم در اونجا مانده که با شما هستیم، هنوزم وقت داریم. با ما باشین، جای نرین تصویرها رو ببینیم.